درود به شما براندازهای عزیز. ترانه علی دوستی بازیگر سرشناس و محبوب ایرانی در واکنش به سایبری هایی که مدعی شدن قصد خروج همیشگی از کشور رو داره در شبکه اجتماعی ترت که کاربران ایرانی استقبال خیلی زیادی هم ازش کردن نوشت الان 6 ماهه که اطلاعات سپاه دار و ندارم رو برده. گذرنامه‌ام دست حکومته و نمیتونم از کشور خارج بشم. البته اگر گذرنامه‌ام دست خودم بود بازم تصمیمی برای خروج و مهاجرت از کشور نداشتم و همینجا توی کشورم میموندم. وریا غفوری کاپیتان سابق استقلال و یکی از محبوب ترین فوتبالیست های ایرانی هم به تازگی به این شبکه اجتماعی پیوسته. اما وریا در روزهایی که خبر نزدیک شدن به مراحل نهایی و صدور حکم توماج صالحی منتشر شده با عکسی از این هنرمند شجاع ایرانی وارد ترت شد تا رسما از توماج حمایت کرده باشه. دوباره یه اتفاق ناگهانی در جمهوری اسلامی افتاده و همه مسئولین نهادها و رسانه‌های وابسته به حکومت دست و پاشون رو گم کردن. بعد از فتوای حکم جهاد مسلحانه مولانا نقشبندی بود که رژیم موانعی رو بر سر راه بانک‌ها در زاهدان قرار داد. غافل از این که اولین حمله مسلحانه آزادی‌خواهان در زاهدان قرار به کلانتری 16 این شهر باشه. در حالی که خبرگزاری فارس اعلام کرده مهاجمین به راحتی از پا در اومدن، بعضی از رسانه‌ها خبر از کشته شدن چند نیروی مسلح حکومتی دارن. اگر خبر خبرگزاری فارس حقیقت داشته باشه و هیچ کدوم از نیروهای کلانتری زاهدان زخمی هم نشده باشن، سوال اینجاست که مهاجمین چطوری تونستن به این راحتی کلانتری رو در کنترل خودشون بگیرن؟ یعنی نیروهای مسلح حاضر در کلانتری با شنیدن صدای اولین شلیک پا به فرار گذاشتن؟ یه نگاهی به اولین گزارش زد و نقیض صدا و سیما از تسخیر کلانتری زاهدان با هم می‌بینیم. اینجا خیابان رازی تقریبا 20 متریه کلانتری 16 زادان هستش که صبح امروز مورد حمله تعدادی افراد تروریست قرار گرفت. در این حمله برخی اخبار غیر رسمی گفته میشه که 1 تا 2 نفر از نیروهای کلانتری به شهادت رسیدن و علارغم این که نزدیک به چند ساعت داره از این حمله تروریستی به کلانتری 16 زادان میگذره، هنوز در این منطقه و در محل کلانتری صدای تیراندازی ما میشنویم. خیلی تلاش کردیم که با فرماندهی انتظامی سیستان و بلوچستان مصاحبه بگیریم و اطلاعات بهتری کسب کنیم جهت اطلاع بینندگان عزیز، ولی تا این لحظه موفق به مصاحبه با مسئولین امنیتی و انتظامی استان نشدیم. همچنین برخی اخبار الان تروریست ها توی داخل کلانتری هستن، یعنی؟ بله، میگن بر اساس اخبار غیر رسمی که 2 تا تروریست ابتداعا درب ورودی کلانتری خودشونو منفجر میکنن به صورت انتحاری، بعد وارد کلانتری 16 میشن. برخی اخبار اینه که میگن تروریستا و کسانی که انتحاری کردن 3 نفر بودن، تا حالا 2 تا هلاکت رسیدن و 1 نفر مونده از تروریستا داخل کلانتری و الان نیروهای نظامی و امنیتی در حال تلاش هستند که اون تروریست باقی مونده را هم در محوطه کلانتری یا در مقر کلانتری به هلاکت برسونند و کلانتری رو از دست این تروریست رها کنند. سارا سید، هنرمند ایرانی که در سریال والندر جوان یه نقش ماندگار رو هم بازی کرده، با یه ویدیوی متفاوت شوک بدی به خامنه ای وارد کرد. سارا در این ویدیو تلخترین حقیقت‌های ممکن رو به خامنه ای و رفقاش یادآوری کرد. جالب اینجاست که حرفای سارا هر چقدر جلوتر میرفت حیرت انگیزتر و کوبنده تر میشد. پیشنهاد میکنم هر طور شده تا انتهای این کلیپ رو تماشا کنید. میگن انقلابتون همین بود؟ اینکه تموم شد. میگیم انقلابمون تازه شروع شده. انقلاب که به تعداد آدمای توی خیابون نیست. فقط انقلاب طرز فکریه که فراگیر شده از مغزها تا قلب جامعه. انقلاب زخمهایی هند که جاش رو بدن ما نمیمونه، ولی رو وجدان بعضی ها تا ابد هست. انقلاب جای خالی چشمهایی که بیناتر شدند. انقلاب پدیدار شده، چشم بصیرت میخواد. انقلاب قلمیه که اسلحه شده، آهنگیه که سرود ملی شده. انقلاب تبدیل پارچه های سرکوبند به پرچم آزادی. انقلاب رقص حدیث در باد.
انقلاب صدای نیکاست، آرزوهای سارینا، روایتهای توماج که هممون داریم زمزمش میکنیم تو روزمرگی هامون. انقلاب جون مهساست که جونشو به این انقلاب داد. انقلاب بندهایی اند که گنجایش این همه آزاده رو ندارند. اندیشه هایی اند که پشت میله های زندان هم پرواز میکنند. انقلاب نگفتنه، به زور، در فرهنگ، در سیاست و هر قانونی که دور انسانیت حصار بکشه، برای عشق تعیین تکلیف کنه. انقلاب التهاب بوسه های عاشقانه است زیر پل آزادی. انقلاب شعله شجاعتیه که با ریسمان دار خفه نمیشه، شعله ورتر میشه. انقلاب دست های پدری اند که قبر پسراشو میشوره. انقلاب تخت خواب های خالی اند. انقلاب مدرسه‌ایه که حوزه نمیشه، نسلیه که ابزار نمیشه. انقلاب دانشجوییه که نمیره، میمونه و پس میگیره. انقلاب ایمان جوانانیه که با شریعت غریبه اند. انقلاب غریبه دیروزه که امروز آشنای آشناست. انقلاب من نمیشناسه، انقلاب تو نمیشناسه، انقلاب فقط ما میشناسه. انقلاب آینده‌ایه که دیگه رویا نیست، نقشه راهه. انقلاب مردمی‌اند که طعم آزادی رو چشیدند، زیر پوستشونه. انقلاب آگاهیه، دگرگونیه، انرژیه. مگه انرژی از بین رفتنی است؟ انقلاب ترکیه که خورده و به زودی تبدیل به شکاف میشه. انقلاب تیکه تیکه شدن دیوار قطور دیکتاتوری است. انقلاب یه دنیاییه که پشتمونه. انقلاب در سمت درست تاریخی ایستادنه. انقلاب افتادن سنت‌های پوسیده طالبانی است. انقلاب به خدا آمدنه، به خدا، چون خدا نوره، چون خدا نوره.